غلام همت آنم که زیر چرخی کبود، ز هر چه رنگ تعلق پذیرد آزاد است. فکر میکنم این 2 خطه ولی میشه کل زندگیمون رو این بنا کنیم. مریم صالح هستم، 35 سالم و اهل شیرازم. 3 تا فرزندیم، یه خواهر دارم و یه برادر. همون که یه جایی من آرزو میکردم پسر بودم میتونستم موتور سواری کنم. کل حالا اون کودکی و نوجوانی من به این آرزو گذشت. دوست داشتم چون داداشم موتور داشت. خیلی میگن چرا سوار موتور نمیشی؟ حالا به اونا که چیز نمیگم ولی تو ذهن خودم یه آرزوی خیلی بزرگه. دوست دارم مثل همون آرزو بمونه. شاید هم یه روز سوار شدم ولی خیلی سختمه الان. میگم اگر که الان سوار شم اون حسرتام چندین برابر میشه. این آرزویی که من دارم قشنگیش اینه که پدرم مغازه لوازم موتورسیکلت داره و یه جورایی وسط آرزوم زندگی کردم ولی هیچ وقت بهش نرسیدم. مادرم هم که مادره. من مسیر شغلیم خیلی متفاوت بود. یعنی هر شغلی که بگید من امتحان کردم. خودم اصلا ادعایی ندارم کتاب خوندن که بگم من از بچگی کتاب میخوندم نمیدونم یا اینکه عشق کتاب نبودم. همچین چیزی نبود. یه جایی یه سیلی خوردم، بعد از اون فهمیدم که باید خودم درمان کنم و تنها دوستی که به دادم رسید کتاب بود. حالا شاید کلیشه‌ای باشه بگم دوستم کتاب بود ولی واقعا بود. الان یکی به من میگه با بچه من صحبت کن که اهل کتاب خونی بشه، میگم خودش سرش میخوره به سنگ، خودش میفهمه. من هیچی بهش نمیتونم بگم. نمیشه کسی رو به سمت چیزی دعوت کرد که نیازش نباشه. این کتابا رو بدیم به بچه. گرافیک من خوندم و اینکه حالا نقاشی، عکاسی، به همه اینا طراحی علاقه داشتم. یه جایی میخواستم برم سر کار تو همون رشته هنر ولی حالا یه سری همون محدودیتایی که سخت هست که بری سر یه سری کارها به خاطر حالا خانواده اجازه نمیدادن. خانواده گفتن باید توی محیطی باشی که امن‌تر باشه. من رفتم سمت آرایشگری. تمام مدارک آرایشگری گرفتم. یه مدت 1 هفته رفتم یه جا سر کار. اون افرادی که می اومدن و باهاشون هم صحبت می شدم دغدغه هاشون دیدم با من خیلی متفاوته. کلا هرچی مدرک گرفته بودم گذاشتم کنار. بعد از یه مدتی حتی حاضر شدم بیکار باشم ولی سمت اون شغل دیگه نرفتم. با اینکه خیلی هم درآمد داشت رهاش کردم. تو همون شغل خودم من کارشناسی گرافیک دارم، رفتم سمت طراحی فرش. تقریبا 9 سال طراح فرش بودم توی شرکت و تا پارسال که دیگه استعفا دادم. هر روز صبح می اومدم می نشستم پای سیستم، بعد طراحی می‌کردم برای خودم. حالا پادکست گوش می‌کردم، کتاب صوتی گوش می‌کردم. خیلی علاقه داشتم. زیاد ارتباطی با بقیه نداشتم. کارمندی کلا یه سری مشکلاتی داره. کارمو دوست داشتم ولی یه سری حسای بدم بود. از اونجایی که حالا من کتابو دوست داشتم، کارمو عشقمو با هم پیوند زدم و شد یه کتاب فروشی با 2 چرخه. سر یه کار بودم که خانواده بهم افتخار میکردن.
دیدین پدرها عاشق اینند که بچه هاشون بیمه باشن، ولی من نمیخواستم. من میخواستم آزاد باشم، اون طرد شدن ها رو هم به جون میخرم ولی آزاد باشم و حالم خوب باشه. روزی که من این کار رو شروع کردم هیچ ذهنیتی نداشتم. با یکی دو نفر اومدم مشورت کردم، گفتن که مگه دیوونه ای میخوای بری الان که کتاب میخونه. هدف من این نبود که درآمد کسب کنم از کتاب فروشیم. من اندازه خودم درآمدم رو داشتم ولی میخواستم خودم رو شفا بدم با شغلم. دقیقاً تولد 33 سالگیم بود، تصمیم گرفتم همچین کاری رو شروع کنم. اولش گفتم خب پس یه مغازه میخوام، ولی من اون هزینه مغازه رو نداشتم. حتی روزی که شروع کردم نمیدونستم باید چی کار کنم. یه طرح با خودکار کشیدم، سر کار بودم، گفتم همچی چیزی رو من میسازم. ساختمش خیلی، حتی آهنایی که توی کتاب فروشیم به کار رفت، کتاب فروشی اولم که یه حالت یه باکس بود، اونا رو هم پول نداشتم برم نو بخرم، آهنای کار کرده خریدم. رفتم سنباده زدم و اینا، خودمون با یکی از دوستام دستگاه جوش گرفتیم، جوشش دادیم. یه بار ساختیم کج شد، دوباره خرابش کردم، دوباره از اول ساختیم اون قالب شد تا درست شد. جلوش باید یه چرخ دیگه میخورد، نمیدونستیم، ما ساختیم حرکت نمیکرد. با این حال من منتظر نشدم که این دوباره بسازمش از اول و همون جوری بدون حالا اون چرخ جلویی من میگرفتمش، حالا به سختی میبردمش و کارمو شروع کردم. کم کم این شکل گرفت، کم کم شد چیزی که الان میبینید. این هم کتاب فروشی رو که بهتون گفتم تعریف کردم و باهاش شروع کردم، الان نگاش نکنید، این کلی داستان پشتش هست. با این شروع کردم، 1 سال و نیم من این رو کشوندم دنبال خودم، این ور اون ور. خیلی دوستش دارم. 100% محدودیت تو خانواده داشتم. من تقریبا 1 سال هر 2 تا شغلم رو با هم داشتم و حدود 2 ماه هر شب بعد از اون کارم می اومدم میرفتم دوچرخه‌مو رو بر می داشتم، کتاب فروشیمو بر می داشتم و میرفتم کنار خیابون کتاب میفروختم. 2 ماه بدون اینکه خانواده‌ام بدونن. حتی خیلی از طرف خانواده، فامیل اومدن بهم گفتن چرا رفتی دست فروش شدی، آبرومونو بردی. خیلی این حرفا رو شنیدم. مثلا تحصیل کرده ای، شغل داری، چرا میری کنار خیابون؟ خیلی از دوستام منو طرد کردن، نه علنا که با هم دعوا کنن، ولی دیگه دیدم کم کم دارم طرد میشم، از اون جمعاشون طرد شدم، ولی برام مهم نبود. مهم بود که حال خودم خوب باشه. مریم به نظرم یه بخش گم شده ای از همه ماه. این زن یه روح روشن و ساده رو به نمایش میذاره، نه اینکه فقط توی اینستاگرام یا سوشال مدیا باشه، بلکه شخصیت واقعیش اینه. این خیلی قشنگه. سلام، امروز 2 فروردین، در حال آماده سازی بوک‌بای که جدیدم، دومی رو که ساختم، خب خیلی متفاوت با اون بود. یه جای تعجب کار من اینه که بیشتر از این که بخوان بیان کتابو از من بخرن، میخوان کتابهای خودشون رو هدیه بدن. اون کتابا رو گذاشتم کتاب فروشی اولم. 1 روز در هفته میام میشینم، کسایی که منو میشناسن میان و یه کتاب میارن و یه کتاب از کتابخونه من میبرن. فکر کنم این یه کتابخونه بی‌نهایت میشه. اولین سفرم بوشهر بود که رفتم. سلام، من و کتاب فروشیم اومدیم بوشهر.
استقبالی که کردن خیلی عالی بود. واقعا این که میگن مردم بوشهر خونگرمن واقعا درسته. متاسفانه اتفاق بندر رجایی افتاد و فستیوال کامل تموم شد و کل کشور عزادار شدن. دیگه ما دل و دماغ موندن نداشتیم و برگشتم شیراز و دیگه ادامه ندادم. سفر دومم از خرم‌آباد شروع شد. قرار بود برم خرم‌آباد، از اون ور برم رشت، تهران، اصفهان. روز اول رسیدم، خیلی عالی بود، خیلی خوش گذشت. من اومدم خرم‌آباد. روز دوم صبحش رفتم، بعد یهو دیدم کلا همه رفتن. اونجایی که بودم کلا مکان تاریخی بود، تخلیه کردن، دیگه جنگ شد. همین الان اسرائیل حمله کرد که به شده زنده موشک زدن. دنیا اصلا جای قشنگی نیست ولی ارزش جنگیدن رو داره. دیروز خیلی ترسیده بودم، الانم خیلی میترسم ولی مجبوریم ادامه بدیم. این اتفاقاتی که داره میفته تنها بازندش ما مردمیم و تنها سنگری که داریم آگاهیه. با آگاهی شاید بتونیم یه کوچولو رنجمون رو کمتر کنیم. کلیپ و خرم‌آبادی‌ها که دیده بودن همینجور هی می اومدن. مردم خرم‌آباد میگفتن که بیا بریم شب کجا میریم؟ گفتم جا دارم. یه خانم با واکر اومده بود میگفت که بیا بریم. من به پسرم گفتم بره بیرون که تو شب بیای پیش من، هر چند روز بخوای بیای پیش من. یه خانم اومد گفت که میخوای برگردی شهرت، من میام با همسرم میبریمت، اصلا ناراحت نباشی. بعد از اونجا فهمیدم که درسته که خیلی اصلا دنیا قشنگ نیست، اصلا زندگی خیلی سخته، ولی باید بجنگی به خاطر اینکه هنوز اون مهر هست، قشنگیاشو داره هنوز، مثل یه نور تو تاریکی. برام اینجوری بود. پشت این سادگی، پشت این معصومیت یه گنجی نهفته هست، یه گنج بزرگه. عشقش به شهرش، به وطنش، به آدما، به طبیعت. آدمیه که فکر میکنم بیشتر وجودش از قلب ساخته شده. سلام، خسته نباشی، با روزی باشی. چه باحاله اینجا. دارم کارهای مختلفی انجام میدم تا بتونم کاری که دوست دارم و ادامه بدم، بتونم دووم بیارم، کارم ادامه دار باشه و براش تلاش میکنم. مثلا من سفر که میخوام برم طراحی فرش انجام میدم، آموزش انجام میدم تا بتونم خرج سفرامو درارم. ورزشو که نمیتونم بگم ورزشکارم وجناتم مشخصه ولی تلاش خودم کنم. دره میرم، عاشق دره نوردیم. کار در ارتفاع، خب ما دره میرفتیم، بعد گفتیم خب ما که داریم دره تابستونا میشد بری، زمستون شد گفتیم خب بیایم از این کاری که داریم درآمد کسب کنیم. زمستونم کار کتاب فروشی من خیلی راکت بود دیگه، کار در ارتفاع رو انجام میدادیم. پیچ رول پلاک انجام میدیم، شیشه تمیز میکنیم، نماها رو میشوریم. سلام، من اون کتاب فروش با دوچرخه‌ام اومدم با یه معرفی هیجانی دیگه. براتون کتاب
کتاب هنر خوب زندگی کردن آوردم. این کتاب دقیقاً نمیشه ادامه این کتاب. حتی این کتابا رو بخونم. یه بار یه جا رفتم، یه برنامه بود، دور همی بود، به من گفتن که بیا به عنوان اولین کتاب فروشی با دوچرخه در ایران بیا صحبت کن برامون. بعد سوال که از من میپرسیدن، خب من رفتم اونجا گفتم من کودک کارم، دست فروشی میکنم. بعد یکیشون اومد به من گفت که نه چرا کلاس کارتو میاری پایین، شما اولین کتاب فروشی با دوچرخه هستید. گفتم که میدونم، خودم میدونم، ولی اینو میگم که کسی فکر نکنه میتونه با همچین حرفی به من آسیب بزنه. بچه‌های کار خیلی دوست دارم، یه جورایی هم اونا با من یه حس صمیمیت دارن، هم من با اونا. یه بار من میخواستم یه سری کتاب اهدا کنم به بچه‌های کار، میخواستم خب فیلم بگیرم زمانی که کتاب رو بهشون میدادم. میگفتن که خاله چهره ما رو نگیر، از چهره ما فیلم نگیر، نذار جایی کسی نبینه. بعد خیلی حرف خیلی غم انگیزیه، چرا یه بچه که 7-8 سالشه هنوز تو کودکیه فکر کنه خجالت بکشی از چهرش، از اینکه کسی ببینتش. این تقصیر ما هست، تقصیر خودمونه که وقتی یه بچه رو میبینیم با ترحم نگاش میکنیم. باید بهش گفتم کسی که باید چهرش بپوشونه نیست، اونا نیستن، کسایی هستن که باعثش. امروز حافظیه، اینا هم فرشته دوستای منن. چیزی که بهش اعتقاد دارم اینه که ما نمیتونیم هیچ چیزی رو درست کنیم، نمیتونیم اطرافمون رو درست کنیم، حتی گفتم نمیتونیم عزیزترین کسانمون که بهمون نزدیکترینن نمیتونیم اونا رو تغییر بدیم، ولی خودمون رو میتونیم تغییر بدیم. من کارم که شروع کردم نیومدم که برای بقیه رو تغییر بدم، زندگی بقیه رو نجات بدم، نیومدم ادبیات رو نجات بدم، نیومدم فرهنگ رو نجات بدم. تنها کاری که می‌خواستم بکنم اومدم خودم رو نجات بدم، خواستم دنیای خودم رو تغییر بدم. الان فکر میکنم شاید تونسته باشم یه تأثیرم داشته باشم، یه تأثیر کوچولو. این خیلی برام با ارزشه. سلام، خسته نباشید. کتاب نمیخواین؟ کلی کتاب دارم، بیاین نشون. این بر هست، اون برم هست. هر کسی تو هر کاری که هست، هر جایی که هست، هر جا دید که اون برای اون کار ساخته نشده، هر جا دید که ناراحته، جاشو عوض کنه، حرکت کنه. ما درخت نیستیم. کوچولو کوچولو قدم بردار، یه جایی پشت سرت نگاه میکنی میبینی کلی راه اومدی که خودت اصلا نفهمیدی. تو پای به راه در نه و هیچ مپرس، خود راه بگویدت که چون باید رفت.